را محکم کشید، میگل دوارقه گذاشت پشت ابرو. پای سهراب اومد به حلقه رکاب از همان. اون عدد گردگاه از همان ببستن بر سنگ اسب نبرد. اما سهراب لحظه به لحظه میخواد بغل کنه رستم را ببوسه. رستم ایستاد. سهرابم به این طریق مثل دو ببر کوهستانی به کشتی گرفتن نهادم سر. تو گویی دو پیلن آهنجگر، رستم هندش سر چنگ. یکی نعره برزد پر از خشم و کین، بزد رستم شیر را بر زمین. برق خنجر سهراب به سهراب گوه یل شیرین، کمند افکن و گرد و شمشیر گیر. بند دستش گرفته، کسی کو به کشتی نبرد آورد. سر مهتری زیر گرد آورد. نخستین که پشتش نهد بر زمین، نبرد سرش گرچه باشد به کین. اگر بار دوم نره زری زمین بکش. گو یزدان پاک سالها برای استقلال این کشور شمشیر زد، پشتم به خاک نیامد. اما حالا یه جوان تورانی من سر چنگ علم کنه بزنه زمین. پسر زار بمیری به نام و نمانی به ننگ. از این ننگ بگذارم ایران زمین. گفت اگر نمی ترسی از این کشتی صرف نظر کن. دل من همی بر تو مهر آورد، همی آب شرمم به چهر آورد. ز نام تو کردم بسی جستجو، نگفتن با من تو با من بگو. مگر پور دستان سام یلی جان پهلوان رستم زابلی. رستم گفت کشتی شونه ها خود به هم پیچیدن. همین گشت رستم بیازید چنگ، گرفت آن برایان جنگی فلنگ. برق خنجر تهمون رسد این بند رستم. بپیچید. از آن پس یکی آه ز نیک و بد اندیشه کوتاه کرد. دامن رستم محکم گرفته، یه دستم به تویگاه. بدو گفت کین بر من از من رسید، زمانه به دست تو دادم که. اما ببین اگه پدرم خبر بشه جگرت در میاره. از این نامداران گردن کشان، کسی هم برد سوی رستم نشان. چه بشنید رستم سرش خیره گشت، جهان پیش چشم درش تیره گشت. بزد نعره و خونش آمد به جوش. بدو گفت با ناله و با خروش بگو تا چه داری ز رستم نشان. که گمراه نامش ز گردن کشان که رستم منم. کنون من بگشای از جوشنم، برهنه ببین این همه روشنم.
یزدان پاک چگویم چو آگه شود مادرش چگونه فرستم کسی را برش ای صبا تهمینه را از من ببر یک دم پیامی از سمنگان تا به زابل ناله های زار داد به مادر خبر شد که سهراب گل به تیغ پدر خسته گشت و خروشید و جوشید و جام درید بزاری برای